روابط خیلی داره به چالش کشیده میشه و آدم که نمیتونه خانواده‌شو چه میدونم بسته بندی کنه بندازه دور. یکی دیگه سفارش بدم. من نمیخوام که دختر خالم فقط دختر خالم باشه، میخوام بهترین و صمیمیترین دوستم باشه. والا فست فود نمیخوره واویلا. نمیتونم بگم راحته ولی تنها راهش همینه. یکی از عجیب ترین اتفاقاتی که توی این داستان ها برای من افتاد، دوستانی که با هم دیگه کوه میرفتیم، با هم دیگه نون و نمکی خورده بودیم، مدتی هم دیگه رو میشناختیم. دلیل جذب شدنه. یعنی تفاوت‌ها جاذبه ایجاد میکنه برای ما که باعث میشه اینجوری یه ابرومون بره بالا ببینم این چجوریه، چون اون تفاوته یعنی آن چیزی که در او هست و در من نیست. این جاده خاکی ها رو خیلی نریم جلو. از اول شروع میکنیم. این داستان تولید محتوا هیچ وقت رو روال پیش نمیره. یعنی 100 دفعه هم ضبط میکنی یا میگی آخ قلقش دستم اومد، ولی بازم میبینی که توش صوتی در بیاد. دقیقاً. برای همین شما پشت صحنه‌های بامزه همیشه دارین دیگه رو ویدیوهاتون. آره راست میگی. بعضی پشت صحنه‌ها رو بیشتر بذارم. یه مدت میذاشتم فکر کنم مردم یادشون رفته پشت صحنه داره. حوزه تغذیه و سلامتی من که کیف من میدیدم. من اون قسمت فانش بود، میگفتم خب مطلب رو ببینیم حالا بریم قسمت پشت صحنه. یعنی همین قشنگش میکنه. حالا این قسمت هم پشت صحنه خواهد داشت. خب از اینجا شروع کنیم دوباره. روابط خیلی داره به چالش کشیده میشه. چه روابط عاطفی بین زن و مرد، چه روابط خانوادگی، برادر با برادر، خواهر با خواهر، با پدر مادر، با دختر خاله، دختر عمه، همه روابط داره به چالش کشیده میشه و خب دوران سختیه. انگار که یک شکافی داره ایجاد میشه و آدم ها دارن هی بیشتر از هم دیگه فاصله میگیرن. توی این دوران چه چیزی کمک میکنه که من بتونم حداقل روابطمو با برادرم حفظ کنم، با پسر عمم حفظ کنم؟ یه عزیزی همین یکم پیش باشون صحبت داشتم، بنده خدا چالشش این بود، میگفت من با دختر خالم روابطم داره خراب میشه، با هم دیگه همش دعوا داریم و آخرین بار به من گفت دیگه به من زنگ نزن. دختر خاله‌ای که با هم دیگه بزرگ شدیم، مثل خواهر دوستش دارم، برام خیلی عزیزه. چیکار باید کرد تو این شرایط؟ حالا چون فرمودین تو این شرایط، یعنی ما لحاظ میکنیم الان زور غریزه و احساسات آدما که خورده زیاده، یعنی صبر و تحملشون یا اون چشم به اغماض بگیرن رد کننشون خیلی زورش کمه. ما باید قائل بشیم به این که آدم‌ها متفاوتن از ما، روی کرد و دیدگاهشون متفاوته از ما و ما تو بستری از مشترکاتمون بتونیم با هم تعامل کنیم. یعنی اصل تعریف رابطه و تعامل همینه که ما در بستری از مشترکات تفاوت‌هایمون رو تفاهم می‌کنیم. این معنیش اینه که با احتساب این که ما در مسائلی نگرش متفاوتی از هم داریم، اوکی اینو میذاریم کنار و با اون حوزه کاری نداریم و تو حوزه مشترکاتمون تعامل میکنیم. مثالی هم که میزنیم اینه که مثلا دوست من فست فود خیلی دوست داره، من غذای ایرانی دوست دارم و مثلا من اصلا اهل فست فود نیستم، اصلا غذای ایرانی دوست دارم و لحاظ نکنیم، من اصلا اهل فست فود نیستم، توی لایف استایلم ندارم خوردن فست فود. اوکی من باش میرم کافی شاپ، مجبور نیستم باش برم فست فود یا به رستوران که قانعش کنم بیا فست فود نخوریم یا بخوام بهش ثابت کنم که تو اشتباهی که داری مثلا اینو میخوری. یه وقت از آدما مشورت میگیرن، نظر میپرسن، ما نظرمون رو بیان میکنیم. چالشی که الان آدما دارن اینه که میخوان به هم ثابت کنن که روی کرد فکر نگرش خودشون درسته. از اینجا جرقه ها زده میشه. این بد جرقه ایه. بله در سر ماجرا اینجاست دقیقا. ما حتی تو رابطه زن و مرد، رابطه عاطفی، تو رابطه ازدواج هم میگیم ما در بستری از مشترکات تفاوت‌هایمان را تفاهم میکنیم، یعنی فهم میکنیم که در این حوزه ها با هم متفاوتیم. مگه میشه دوتا آدم عین هم باشن و در کنار هم باشن؟ ما اصلا به خاطر این تفاوت هامونه، فارغ از این که اون شخصی که داریم باش تعامل میکنیم همجنسه یا غیر همجنسه، ما به خاطر این تفاوت هاست که در کنار هم قرار میگیریم. باید
بفهمیم که با هم متفاوتیم، از هم متفاوتیم و احترام بذاریم به این تفاوته. ما تو مسیر رشد هم یک مسیر رشد به 2 نفر نداریم و نمیگیم، قائلیم به این که هر کس مسیر رشدش متفاوت از دیگریه، به خاطر بستری که توش به دنیا اومده، بزرگ شده، پدر مادر بودن نبودن، یکی بوده تک والد بوده، 2 والد بوده، تو چه فرهنگی، تو چه سنتی، تو چه سطح معیشتی، همه اینها تأثیر میذاره رو مسیر زندگی ما. پس ما نمیتونیم بر اساس این نگرش بگیم که تو مسیر رشد اگه به این راهه، بقیه هم بیاین پشت این راه، پشت این مسیر سینه بزنید برید که رشد کنید. نه، اصلا چنین چیزی نیست. بر اساس همین که تفاوت وجود داره، ما احترام میذاریم به تفاوت‌های و اگه این احترام باشه که عموما مشاهدات من لزوما جامع نیست، ولی خب تو جامعه‌ای که ما مشاهداتمون رو انجام میدیم آدم‌های متفاوتی هستن. بر اساس اصرار به این که آدما میخوان ثابت کنن مسیرشون مسیر درستیه، این چالش‌ها رو با هم میرن، یا روی کرده من درسته یا تو داری اشتباه میکنی که همچین نگرشی داری، اینا کار دستمون میده. هم اینو باید لحاظ کنیم و راجع به این موضوع خیلی میشه صحبت کرد و دقیقاً یه جزش کرد. دروازه‌ایه واقعاً به یک دنیای بزرگی. ما سعی میکنیم به نظر من گاهی نشون بدیم که آره این راه درسته، ممکنه هم درست باشه ها، ولی خیلی وقتا طرف مقابل اون پذیرش رو نداره، یعنی آمادگی شنیدن اون رو نداره. شاید خودش هم باور داشته باشه که درسته، شاید به اون چیزی که فکر میکنه درسته، که داره تلاش میکنه به شما بفهمونه که نه تو اشتباه میکنی درستش اینه، شاید خودش باور نداره به اون موضوع، اما زمانش نرسیده. دقیقاً. من همیشه یه چیزی که خیلی برام جالبه اینه که آدم ها تو بحث رابطه خب مهمه که با هم دیگه مچ باشن از نظر باورها، ولی مهمه که در زمان مناسب با هم دیگه آشنا بشن. ممکنه 2 نفر باورهای خوبی یکسانی با هم دیگه داشته باشن اما در زمان مناسبی نباشن، یعنی این زمان این با زمان این نخونه، تایم فریمشون با هم دیگه نخونه، این یکی مثلا 10 سال دیگه تایم فریمش با این میخونه و خب اینا نمیتونن با هم دیگه کنار بیان متاسفانه. اما تو بحث رابطه خب میگید ما با هم دیگه نمیخوریم خدا نگهدار، اتفاق عجیب غریبی نمیفته، اما تو بحث روابط خانوادگی خیلی سخته که به پدرت به مادرت بگی ما با هم دیگه نمیخونیم خداحافظ، به دختر خالت بگی ما با هم دیگه نمیخونیم خداحافظ. نه، این قسمت پذیرشه انگار اونجا خیلی پررنگ‌تره. بله، اصطلاحش حالا ما عموما میگیم رواداری، روابداری. رواداری. که تو متفاوت، آره، تو متفاوت از منی تو این حوزه و آدم که نمیتونه خانواده‌شو چه میدونم بسته بندی کنه بندازه دور، یکی دیگه سفارش بده. حالا ممکنه ما ممکنه تو مسیر رشد موقت توصیه هایی به تعیین فاصله داشته باشیم برای اینکه زورمون رو قوی کنیم، نگرشمون رو ایزوله کنیم، تمیز کنیم، پاکسازی کنیم که بتونیم قدرت رواداریمون رو افزایش بدیم، که بتونیم تعامل کنیم با محیط پیرامون تو اون حوزه مشترکاتمون که جفتمون حالش رو ببریم، هم یعنی هم ما همون شخصی که داریم باش تعامل میکنیم. یعنی توصیه کوتاه مدت شاید به تعیین فاصله داشته باشیم، ولی در اصل که ما نمیتونیم خانواده و حوزه نزدیکمون رو بسته‌بندی کنیم بذاریم کنار، یا از دیجی کالا یه دونه جدیدش سفارش بدیم بیاد اون دیگه بدیم به یکی دیگه که به کارش میاد. ما باید این رواداریه رو تمرین کنیم، این قائل بودن و حق قائل بودن به افراد حوزه تعاملمون که تو سبک خودشون زندگی کنن. ما در حالا فرض میکنیم که نگرشی نباشه، این تفاوت اصلا لایف استایل باشه، در بهترین حالت آدم توصیه میکنه. یعنی ما به پدر مادرای آگاه هم میگیم که به بچه بگی این کارو نکن، حتما اون کارو انجام میده. این تو فرزند پروریه ما پدر مادر توصیه میکنن
میگن این کار خوب نیست، برای سلامتی ضرر داره. من برای زیاد پلی استیشن بازی کردن نمیدونم این ضررا داره، نمیدونم فست فود خوردن این ضررا داره. باز هیچکی نمیره جلو بچه رو بگیره بگه اگه فست فود بخوری رات نمیدم تو این خونه. اگه پدر مادر این کارو با بچه‌شون بکنن قطعا بچه‌شون تا آخر اون فست فود میخوره. حالا من راجع به تغذیه دارم میگم، راجع به همه چی این اتفاق میفته. راجع به اینکه بچه شب همش ست دلش میخواد میکنه. شبا بیدار باشه، صبح بیدار بخوابه. اگر بخوای باش مکانیزم لجبازی برین، بچه تا آخر عمر شبا نمیخوابه، صبح میخوابه. یعنی شبا بیداره، صبح میخوابه. اینا رو ما داریم. اینو ما تو تعامل با آدم بزرگام توصیه میکنیم، میگیم در بهترین حالت خیلی عشق داری، خیلی آدم دختر خاله است، نمیدونم دختر عمه است، دوست صمیمیه، از خانواده خواهر نزدیکتره، در بهترین حالت توصیه میکنی بهش که من خیلی دوستت دارم، شنیدم این روش خوب نیست، ولی حق نداری براش حق انتخاب ازش بگیری. اصلا اون آدم تا اون پروسه رو طی نکنه، هر چه که هست، چه نگرشیه چه لایف استایلیه، تا اون پروسه رو طی نکنه اصلا شاید مسیر رشدش شروع نشه. شاید این مزاحمت های ما، یعنی اینکه از سر عشق حتی میخوایم به دیگران ثابت کنیم مسیری که دارن میرن غلطه، پروسه رشد و اصلاح اونا رو به تعویق بندازه. فرض کنیم که ما مثلا داریم توصیه درستی میکنیم، ما یه وقت آره هم هست با ما این اصرار پیش‌فرض. بیجا داریم. بله، ما یه وقت هم هست ما اصرار بیجا داریم. اصلا چه دلیلی داره که ما اصرار کنیم به آدما که اونجور که ما زندگی میکنیم زندگی کنن؟ رواداری اینجا معنی داره. من میگم فرض میکنیم که ما میدونیم صد درست چیه، در بهترین حالت توصیه میکنیم این کارو میکنی خیلی اشتباهه، خیلی غلطه، گزاره غلطیه. گزاره درست اینه که شنیدیم، توصیه شده، اینجوری بهتره، باز انتخاب خوده. این خیلی خوبه، یعنی داری یه به اصطلاح یه هینتی به طرف میدی، یه اشاره ریزی میکنی، حالا من هر چیزی شنیدم، خودت یه تحقیق بکن، خودت میدونی، ولی به طرف آزادم میذاریش. فکر میکنم این آزاد گذاشتن خوبه، که مخصوصا تو رابطه مثلا پدر مادر با بچه، تا جایی که بچه خودشو به کشتن نمیده بذار امتحان کنه، بذار دستش بسوزه، بذار برق بگیرتش، بذار بیفته، بذار زانوش زخم شه، بذار نمیدونم، اشکال نداره چی بخواد بشه دیگه. اگه قرار نیست اتفاق خیلی بدی براش بیفته بذار تجربه کنه. اینا بهش کمک میکنه. به نظر من اینا همه خوبه براش. یه چیزی فکر میکنم به این موضوع، داستان پذیرش توی روابط مختلف، حالا چه همسر چه تمام روابط دیگه، همش همینه. انگار که این کمالگرایی که جدیداً خیلی زیاد شده توی روابط هم هست. من نمیخوام که دختر خالم فقط دختر خالم باشه، میخوام بهترین و صمیمیترین دوستم باشه، باهاش فست فود برم، رستوران رو برم، حالا فست فود نمیخوره واویلا، باهاش کافه برم، حالا نمیدونم کافه خوب نمیره واویلا، ورزش برم، ورزشمو برم، سفرمو برم، نمیدونم همه کارمو میخوام با اون شخصی که مد نظرمه انجام بدم و توی همه چی هم با من بخونه. حالا بیا درستش کن. بله دقیقا این نقصی در ماست که با تمامیت خودمون میخوایم یه آدمی رو، تمام تجربیاتمون رو با یک یا دو آدم بریم. این مال، حالا تو درسای شخصیت شناسی هم میگیم مال حوزه غرایز عواطف احساسات، همون کلمه کمالگرایی یا اصطلاح کمالگرایی که به کار میبریم. فرصت زیستن رو از خودمون داریم میگیریم، فرصت تجربیات رو از خودمون داریم میگیریم و علاوه بر اون برای دیگران هم قائل نیستیم حق انتخاب داشته باشن. یعنی اگه بفهمیم مثلا اونی که خیلی دوستش داریم با یکی دیگه میره باشگاه، خیلی ناراحت میشیم. اون آدم دلش میخواد کافی شاپ رفتن رو با من تجربه کنه، باشگاه رفتن رو با یکی دیگه تجربه کنه. ما حق انتخاب رو از آدما میگیریم بر اساس اینکه حق انتخاب رو از خودمون گرفتیم، شاید چون گرفته شده، شاید به ما هم حق انتخاب ندادن و ما اینجوری تک انتخابه یا محدود انتخابی یاد گرفتیم زندگی کنیم و بعدم بر اساس این میخوایم کنترل کنیم افراد رو. این خیلی توش کنترل داره و حق انتخاب از آدم طرف تعامل گرفتن داره که بگیم با تمامیتت بیا با من زندگی کن،
نه، آدما ابعاد گوناگون دارن، ما خودمونم داریم. اگه از خودمون فرصت زیستشو محروم میکنیم وای بر ما. مثلا چه میدونم، خاله مثلا فرض میکنیم جنسیت خانوم، خاله زنکی و با یکی میره مهمونی و با یکی میره، نمیدونم رابطه عاطفی و طرف رابطه عاطفیش میره، رستوران و با یه سری از دوستاش میره. ما میتونیم اینجوری متفاوت زندگی کنیم. بر اساس همین حق انتخاب محدود کردن برای آدمای حوزه تعاملمون، چه طرف رابطه عاطفیمون باشه، چه دوست باشه، چه هر چیز دیگه باشه، آدما زود دچار دلزدگی از هم میشن. ما اینو حتی توی ازدواج و رابطه عاطفی هم میگیم فرصت دلتنگی به هم بدیم. واقعا آدما باید دلمون باید برای هم تنگ بشه. باید وقتی همو میبینیم یه لبخنده واو چقدر منتظر بودم، نه که هر روز که تو حلقه هم بودنه ملامت بار میشه حقیقتا. حتی میشه گفت شاید این یکی از علتهاییه که مثلا دوران کرونا مثلا طلاق زیاد شد. شاید چون میخواستن همه کارو با هم بکنن، همش روبروی همدیگه بودن، زن شوهر مجبور بودن مجبور بودن که روبروی همدیگه باشن. خب انگار که روابط بر این اساس نبوده هیچ وقت در تاریخ. کجای تاریخ مثلا سراغ داریم که مرد همش بشینه خونه، زن همش بشینه خونه، یا اصلا بشینه خونه؟ نه، کجای تاریخ زن و مرد با هم دیگه همه کاراشونو کردن، مثلا سعی کردن رفیق باشن. به نظر من قشنگه ها. یعنی چطوری بگم، شاید هدف منم توی رابطه این باشه، یک رابطه صمیمی و عمیق شکل بگیره، یک رفاقتی شکل بگیره. اما اگر بخوام انتظار داشته باشم که اون شخص مقابل با صد من بخونه، صد من با صد اون برابر باشه در همه چی، خب اصلا بعیده، به نظر من بعیده. حق انتخاب گرفتنه. دقیقاً این حق انتخاب، یا حتی ممکنه دو نفری با احتساب اینکه هر روز انتخاب میکنن با هم یه سری تجربیات رو برن، این پروسه رو برن، هر دفعه میگن الان اوکی انتخابمه که با پارتنرم برم باشگاه، الان انتخابمه با پارتنرم برم سفر، الان انتخابمه با پارتنرم برم رستوران، الان انتخابمه اصلا با همسرم یه هفته هم تو خونه باشم و اوکی، یعنی یه فرصت تنفس نداشته باشم. هر دفعه آدمه باید ریوایز کنه، بررسی کنه، حق انتخابش رو بررسی کنه، دوباره انتخاب کنه. اون موقع اوکیه، اون موقع میشه، اون موقع اتفاق میفته. این خیلی نکته جالبیه. من یاد یه موضوعی میندازه و اون این که ما فکر میکنیم که توی انتخاب همسر، انتخاب یه بار انتخاب میکنیم، مثلا 30 سال زندگی میکنی باش، راحت دیگه، یه بار انتخابه و خب من چه دقت میکنم همین یه بار انتخاب میکنم و تموم شد رفت. اما انگار که نه، آدم هر روز صبح که بلند میشه باید انتخاب بکنه. هر لحظه اون فرد مقابل داره تغییر میکنه به مرور زمان، داره تغییر میکنه، از قیافش داره تغییر میکنه، بدنش داره تغییر میکنه، اخلاقش داره تغییر میکنه، زندگیش، کارش، خیلی همه چی داره تغییر میکنه روز به روز. هر روز بیدار میشی باید دوباره انتخاب بکنی آگاهانه. من این آدم رو انتخاب میکنم برای امروز، دوباره فردا دقیقا. آگاهانه انتخاب میکنم که با این آدم باشم، آگاهانه انتخاب میکنم این کارو بکنم. از اون حالت به اصطلاح اتوپایلوت آدم باید در بیاد. شاید اینجوری باشه. یه نکته، میتونید به صورت کاملا رایگان با لایک، کامنت و به اشتراک گذاری از تولید این محتوای رایگان حمایت کنید. پیشاپیش ممنونم. بخوام برگردیم سر موضوع اصلی این جاده خاکی‌ها رو خیلی نریم جلو. موضوع اصلی این بود که این روابط رو چجوری نگه داریم. تا اینجا گفتیم که ما باید پذیرش داشته باشیم، رواداری بکنیم، یه جورایی آدم‌ها رو برای اون چیزی که هستن قبول بکنیم و اون بخشیشون رو که میتونیم باشون ارتباط بگیریم یا نیازه که اون بخش رو حفظ بکنیم اون رو حفظ بکنیم، بقیه مواردش رو یه جورایی کار نداشته باشیم. این یه مسئله. توی این دوستان چیزی اضافه بکنید بهش؟ این یه بخش پذیرش. حالا بر اساس این روی کردی که آدما
دغدغه‌مند اینن که فکر میکنن که ناجی دیگرانن. پیرو همین مطالب جدیدی نه. کنترل میکنن همه وجود آدم‌های اطرافشون رو. این چالش‌ها از این چیزا شروع میشه. خیلی ممکنه بیگانه باشه با اکثر خانواده‌ها و محیط‌های دوستانه، مخصوصا خیلی صمیمی، ولی تنها راهش همینه، حق انتخاب دادن به آدم‌ها و احترام به حق انتخاب اون. یعنی ناراحت نشیم که اگر انتخاب اون اینه که مثلا افتراق داشته باشه از نگرش ما باید هر لحظه ست کنیم انتخاب من چیه، انتخاب اون چیه، به انتخاب اون احترام بذارم، انتخاب خودم احترام بذارم، تو اون چیزی که باقی میمونه با احتساب حق خودش اون طرف که برمیداره و حق من که خودم برمیدارم، حق انتخاب منظورمه، تو بستری هر چی میمونه تو اون تعامل کنیم. اینو باید تمرین کنیم. خب نمیتونم بگم راحته، ولی تنها راهش همینه. خب انقدر هم بیشتر ما آدما اصلا ساختار خانواده ساختار عاطفی احساسی اصلا هرمش، چون عاطفی احساسی این چیزا توش موج میزنه. به محض اینکه این قدرت ذهنی رو بالا بیاری و دست از کنترل محیط پیرامون و آدمای اطراف حوزه نزدیکت برداری، محیط از اون حالت چالشی و پر از هرج و مرج احساسات آروم میگیره. اگر نه خب همش هسته، بعد فکر میکنی که الان توی این محیط داری آسیب میبینی، بعد فاصله بگیری. همیشه هم نمیشه فاصله گرفت. تو کرونا آدما میخواستن کجا برن که امن باشن؟ که مثلا تو جنگ آدمه کجا میتونه بره؟ مثال میگم وقتی که بیرون ناامنه، بهترین امنیت الان تو خونه است به نسبت. خب کجا میتونی بری؟ باید این حوزه رو قوی کنیم. اگر این حوزه رو قوی کنیم در بلند مدت میرسیم به اون داستان مدیتیشن پویا. هر لحظه انتخاب میکنم، قائل میشم، برای خودم قائل میشم، برای افراد حوزه تعاملم قائل میشم، زندگی میکنم. این همونه که مدیتیشن پویا. آدما چرا مدیتیشن میکنن؟ میرن یه جای دنجی، یه اودی و یه شمی و میخوان ذهن نو مایند بشن، یعنی ذهنشون رو خالی کنن و ذهنشون از هرج و مرج سبک بشه. داستان مدیتیشن اینه، اون چیزی که عرفه میخوان انجام بدن. مدیتیشن پویا یعنی هر لحظه ذهنت چی میگن اکتیو باشه. لغت این میخوام فارسی بگم، انگلیسی نگم که من بله فعال باشه و هر لحظه ذهنی رفتار کنی. نه الان من دوست دارم دوست ندارم، الان من ناراحت میشم الان اون ناراحت میشه، نه الان حق انتخاب من حق انتخاب اون. یه جورایی با موج احساسات آدم پیش نره، با عقل سرد بیشتر. این دوتا دوباره یه بازه این، هر چقدر این احساسات زیاده آدم رو میکشونه به این سمت و میخواد با احساسات تصمیم بگیره. دوست دارم این کارو بکنم، دوست دارم اینجوری، دوست دارم بهش اینو بگم، دوست دارم بهش نشون بدم که اینجوریه، یا نه اصلا متنفرم ازش، میخوام بهش ثابت کنم که من درست میگم. فرق نمیکنه، جز احساسات دیگه. این ورنه یه عقل سردی وجود داره که آدم خیلی منطقی فکر میکنه، میگه خب باز همش میرسیم به دختر خاله. من خودم مثلا پسر عمه من این خب رفیق بچگیای منه، دوستش دارم، برام عزیزه، نمیدونم روابط گرم خانوادگی با هم دیگه داریم، ولی در بحث سیاست اصلا خیلی از من دوره. خب من سیاست رو حذف میکنم، کاری باش ندارم در زمینه سیاست. دقیقاً راش همینه. این کار که تنها راش همینه. نه راش اگه میخوایم که در صلح، یعنی در آرامش در کنار هم زیست کنیم، راش همینه. باید به آدما ولو این که میگم از جایگاه مرجع فکر میکنیم که نگرش و مسیر اشتباهه، باید حق انتخاب بدیم به آدم. این یکسانسازیه همونه که آدما دیگه نمیتونن در کنار هم قرار بگیرن. اصرار به یکسانسازی همه چی همونه که بعد باعث دوری آدما میشه. ما تو مثلا درسای
همسر ازدواج و اینا میگیم که این وقتی خیلی این کارو بکنه این دو قطب همنام آهنربا میشه، قطعا از هم دور میشن. اصلا ما به خاطر اون مثبت منفی یعنی دو قطب غیر همنامه که جذب هم میشیم. این همون تفاوت‌ها رو تفاهم کردن دو قطب غیر همنام آهنربا. حالا این یه پرانتزی میشه که من تو اینجا نمیدونم احساس می‌کنم یه خورده مخالفم با این موضوع، اما قبل از اینکه بخوایم بریم سراغ اون، این بحث ناجی رو اگر بخوایم بهش یه چیزی اضافه بکنیم و یواشش ببندیمش، نمیدونم من اینجوری بهش نگاه میکنم، شاید اینم اشتباه باشه، ولی ناجی رو من اینجوری میدیدم تا یه دوره‌ای من درست میگم، دست بده من، بیا تکون بخور، بیا این وری، راه درست اینه، پاشو بیا، پاشو. هم خودم رو کلافه کردم، هم دیگری رو هم خودم رو کلافه کردم، دیگری رو فرار دادم، اینجوری بگم دقیق‌تر. یه جایی به بعد احساس کردم که اگر من بتونم ناجی خودم باشم، میتونم الگو باشم، تبدیل بشم به یک بیلبوردی و آدم‌ها ببینن و اونا هم ناجی خودشون باشن. دقیقاً. بازم همون فکر هست، یه جوری اون ناجی بودنه هست، اما یه مسیر دیگه ای انگار که میخواد بره. نمیدونم چقدر درسته. ببینین مثلا یه سری هستن مثلا میان تو مسیر رشد و اینا، جملهش اینه که اگه من تغییر کنم همسرم تغییر میکنه. این اسمش کنترله، اسمش رشد نیست. شما رشد میکنی یا خودتو توسعه میدی برای بهتر زیستن خودت، فارغ از طرف تعاملت، که یعنی فارغ از اینکه اون انتخابش هست یا انتخابش نیست. قطعا من موافق، یعنی قطعا من درک میکنم که وقتی ما کسی رو دوست داریم دغدغه داریم نسبت بهش، یعنی اگر مسیر اشتباهی رو داره میره و اصلا واضحه که اون مسیر باطلیه، میخوایم نجاتش بدیم، ولی یه سری این ناجی بودن ها بیشتر طرف رو غرق میکنه، فراری میده. ما اگر کسی رو حقیقتا و قلبا دوستش داریم و دلمون میخواد که مسیر درست رو انتخاب کنه یا پیش بگیره، بهترین پرزنت خودمونیم. یعنی ما درست زندگی میکنیم، آدما چون وقتی که از مسیر رشدشون افتراق دارن یا تو یه مسیری دارن میرن که به زحمت دارن زندگی میکنن، خودشون هم تو اذیتن. اینجوری نیست که اونا بهشون خوش بگذره ما فکر کنیم که باید نجاتشون بدیم. که وقتی میبینن مسیری هست که حالا آدم خوبه، زندگیش خوبه، سلامت ذهن، سلامت بدنه، میگه بذار ازش بپرسم نمیدونم چی کار میکنه. یا نه اصلا آدما میره تا یه مسیری انقدر دردش میاد میگه دیگه بسه، دیگه خسته شدم، بذار مسیر درست رو پیدا کنم. تازه اون موقع میره دنبال تابلو بیلبورد میگرده. دقیقاً. زودترش اثر نداره. یعنی این جمله که ما با این دلسوزی ها زمان رشد آدم ها رو به تعویق میندازیم خیلی درسته. بارها شده تو کلاس ها کسی توصیه کرده، اومده یکی رو به زور آورده سر کلاس، آدم رفته، اگه خودش بود مثلا یه سال بعد می اومد دنبال مسیر رشدش، چون با اصرار دوست اومده یه جوری فراری میشه، میره 10 سال دیگه میاد. اون زمانه اون خیلی مهمه. در زمان درستی همو دیدیم یا در زمان اشتباهی همو، اون خیلی درسته. زمان قسمت تلخ ماجرا هم هست. یعنی متاسفانه شاید حالا شمایی که دارین این محتوا رو میبینید شما هم کامنت بذارید. فکر میکنم که داستان خیلی هاست. آدمی رو میبینن کاملا مناسبشون، اما در زمان نامناسب اشتباه و جور در نمیاد. حالا میخوام بگم سراغ این پرانتزه که گفتم، بحث تفاوت ها. گفتین تفاوت ها یه چیز صحبت دلیل با هم بودنه، نه دلیل جذب شدنه. یعنی تفاوت ها جاذبه ایجاد میکنه برای ما که باعث میشه اینجوری یه ابرومون بره بالا ببینم این چه جوریه، چون اون تفاوته یعنی آن چیزی که در او هست و در من نیست.
یعنی من تجربهش نکردم و از طریق این تعامل انگار دارم اونو زیست میکنم، انگار دارم اونو تجربه میکنم. این تفاوت ها جاذبه داره برای ما، اصلا عامل جذبه بر اساس اینه که زن و مرد در کنار هم قرار میگیرن. دنیا همه چیشون متفاوته، این تفاوته کنار هم میذارتشون. حوزه‌ای که مرد تامین میکنه برای زن خودش نمیتونه توش تجربه‌ای داشته باشه و تواناییش رو نداره و همچنین زن حوزه‌ای رو که مرد میتونه براش فراهم کنه خودش تواناییش رو نداره، به خاطر این چیزها در کنار هم قرار میگیره. برای این تفاوته اصلا چی میگن؟ سوخت تعامله. نمیشه اینو بگی خالی کنم باکو بعد دیگه حالا دیگه جفت اون باکمون عین همه یا خالیه بعد الان در کنار هم قرار بگیر، خب دیگه کاری نداریم با هم. باید احترام بذاریم به تفاوت‌ها. من نمیگم، من باز هم اینو میگم که تفاوت‌ها یه وقت واقعا از جایگاه مرجع تشخیص میدی روش اشتباهه. مثلا نمیدونم مثلا چه مثالی بزنم که داستان حاشیه درست نکنه واقعا اینجا. مثلا چه میدونم یه پزشکی تخصص داره و حالا توی رابطهش با همسرش میگه بابا خب من مثلا 10 سال اینو خوندم، میدونم هر روز مریض داره میاد مطب من، هر روز شکم باز میکنم، میدونم چه اتفاقی داره میفته اگر تو این مدلی رفتار کنی یا اینو بخوری یا هر چیزی. دقیقاً این مثال خیلی خوبیه. ولی خب اون همسر پزشک در جایگاه همسر فقط میتونه توصیه کنه، میتونه جلو خوردن رو بگیره. اون فقط باید بگیم که اوکی اینه و توصیه کنیم و اوکی اجازه بدیم تجربه کنه. حالا یه وقت تجربه تاوان سنگینی داره ولی انتخاب خود آدم هاست. ما خودمون باید مسئولیت انتخابامون رو به عهده بگیم. مثلا رشد یعنی انتخابگر شدن. رشد از یعنی وقتی آدم میگیم دیگه خودشو رشد و توسعه میده دیگه انتخابگر میشه دیگه. اجازه بده اینجا باهاتون مخالفت کنم. انتخاب کردن از فکر میکنم از 2 سالگی 3 سالگی آدما شروع میکنن انتخاب کردن. نه اینو نمیخوام بخورم اونو میخوام بخورم. خب آخه ما چقدر از انتخابامونم انتخاب شبیه انتخاب نیست. حالا میخوام این قسمتش مهمه. این قسمتش مهمه که میدونم انتخاب رو همه دارن میکنن و هر چقدر بزرگتر میشن هی بیشتر و بیشتر مسائل مختلف زندگی دارن انتخاب میکنن. من به شخصه رشد رو اونجایی میبینم، در کسی میبینم میگم این رشد کرده، این بزرگ شده که مسئولیت در پس انتخاب رو هم قبول بکنه. بله. اون قسمت بعدیش مهمه. وگرنه انتخاب کنه همجوری که دلش خواست زندگی کنه، بعدم بگه تقصیر این بود تقصیر اون بود، این اینجوری شد اون اینجوری شد، نمیدونم هیچی هم مشکل من نبود، فلانی تاکسیک بود، اون نمیدونم چی بود. خب هیچی دیگه خیلی زیاده. ما یه تعریفی داریم با آخه ما فقط یه تفاوت تعریف داریم. ما انتخاب همون میدونیم که مسئولیتش رو قبول میکنیم. به بقیهش میگیم شبه انتخاب. یه تعریف قرار، بله یه پکیج میدونیمش. یعنی میگیم آدمه وقتی که یه کاری انجام میده بعد میگه تقصیر مامانم بود، یعنی انتخابگر نبوده، یعنی بر اساس تربیت آنچه بهش انتقال داده شده این کار رو انجام داده و بعدم نخواسته از اون الگو بیاد بیرون. این آدم انتخابگر نیست که، چون میدونه این الگو مخربه ولی بازم میخواد تو اون الگوه بمونه برای اینکه مسئولیت کاراشو بندازه گردن یکی دیگه، برای اینکه بهانه داشته باشه هی هر کاری دلش میخواد بکنه. هر کاری دلت میخواد بکنی که انتخابگری نیست. انتخابگری از ذهن میاد، از دل نمیاد و بعدم یکی رو مقصر کنی. ما اینو پکیج چون میدونی از یه نگاه دیگه ای انگار که چیزی که کلا دارم متوجه میشم اینه که یه دکمه هست میگه میتونیم بزنیم و این اتوپایلوت رو خاموش بکنیم. تا قبلش آدما دارن بر اساس یادگیری هاشون همینجوری پیش میرن، فکر میکنن دارن انتخاب میکنن ولی در اصل انتخاب نمیکنن، دارن تکرار میکنن و یه جایی میشه این
دکمه رو زد و خودت کنترل به دست بگیری، خودت انتخاب بکنی واقعا. و سیستم هم کلی ارور بهت میده. آیا مطمئنی میخوای از روی اتوپایلوت درش بیاری؟ آیا مطمئنی میخوای خودت تصمیم بگیری؟ آیا مطمئنی نمیخوای با مامانت مشورت بکنی؟ آیا مطمئنی فلان و بیسار. ولی انگار که آره از اونجا به بعد آره اینجوری از اون حالت اتوپایلوت در میاد آدم. جالب بود، اینم جالب بود. بله. خب باز برگردیم به موضوع اصلی، دور نشیم ازش خیلی. تا اینجا یه قسمت پذیرش بود، رواداری، ناجی بودن رو کنار بذاریم. حالا چه تو مسائل سلامته، چه تو مسائل سیاسیه. ممکنه شما خیلی هم اطلاعات داشته باشین در مسائل سیاسی و خواهر، برادر، نمیدونم همسر نداشته باشن. تنها راش اینه که فاز ناجی بودن رو کنار بذاریم. ما میتونیم توصیه کنیم یا بگیم اینجوری به نظر درست میاد، مخصوصا تو حوزه نزدیک اصلا ما نمیتونیم خودمون هم بکشیم، نمیتونیم تو جایگاه حالا مثلا میگن ناجی نه، اصلا ناجی که کلمه چیزی نیست، سازنده‌ای نیست توی این مسیر رشد، یعنی غیر سازندگی داره. تو مسیر مشاور قرار بگیریم، تو مسیر این کسی که لیدر هست و راه رو نشون میده. اصلا نمیتونیم تو حوزه نزدیک قرار بگیریم. حالا ما تو اصطلاحات خودمون میگیم وقتی خانواده، دوست از بچگی، فامیل، اینا ما اصلا نمیتونیم بهشون مشاوره بدیم. ما خودمون هم همین کارو میکنیم آقای جلیلیان، به حوزه نزدیک مشاوره نمیدیم، ارجاعشون میدیم به یه حوزه دور. میگیم از اونا توصیه بگیرن به دلایل مختلف. یکیش هم اینه که با هم بزرگ شدین دیگه. وقتی ما یه مراجع داریم الان ما رو میبینه، وقتی که خانواده است مثلا پکیج ما رو دیده، نمیتونیم تو جایگاه مشاور که هم سطح نیست قرار بگیریم و راهنماییشون کنیم یا کمکشون کنیم. ما میتونیم توصیه کنیم. برای این کلمه توصیه رو برای حوزه نزدیک به کار بردم. ما تهش میتونیم به آدمای حوزه نزدیک توصیه کنیم. ما شنیدم اینجوری از آدمی که مسلط آگاه، شنیدم اینه، بی انرژی حرفه رو بیان میکنیم و گیر نمیکنیم به حرف. حتی ما تو تربیت فرزندم میگیم پدر مادر فقط اینجوری میتونن به بچه‌هاشون آگاه کنن. یعنی کسی که خودش لیدر، استاد، آگاهه، فقط از جایگاه این که اینجوری شنیدم درسته بچهش درست میشه. وگرنه داستان پسر نوح با بدان بشست، درست گفتم؟ نوح بود، پسر نوح بود، اون داستانه است، اون اتفاق. وگرنه بچه‌ها اون خلاف جهته رو حرکت میکنن با خانواده. وقتی که تاکید اکید باشه به این که روشی که داری میری غلطه و این روش درست، سر لجبازی میفته. آفرین. اصلا میرن تو حوزه قرارداد و احساسات، لجبازیشون میاد بالا. با حوزه نزدیک از جایگاه توصیه و بدون انرژی بیان یه مطلب و بعدم پیگیری نکردن، ما اینو تو رفتار با کودک درس میدیم. این فکر میکنم الان به نکته خیلی خوبی اشاره کردین که من میخوام بکنمش مورد سوم. خب بعد از این ناجی بودن، یه اتفاقی که خیلی هم افتاده توی این 1 سال گذشته به نظر من، برای خود من، برای خیلی ها، و همینجوری اتفاق خواهد افتاد. و چه کار میکنن آدم ها؟ میان توی اینستاگرام، توی این شبکه‌های مختلف مجازی، یک کلیپ کوتاه، یک محتوای خیلی کوتاه که همراستا با طرز تفکرشون هست رو میفرستن برای دختر خاله، میفرستن برای دخترعمو، نمیدونم پسرعمو، همسر، پارتنر، همسر. آره. حالا الان در مورد مسائل سیاسی داریم صحبت میکنیم، ولی از گذشته در مورد مسائل به اصطلاح روابط و اینها هم بوده و بارها به خود منم گفتن که آره فلانی مثلا همسر من کلیپ شما رو برای من فرستاده تو اینستاگرام، بعد کلی دعوا کردیم و اینا، ما حرف بزنیم بالا. داستان از این قراره که ضد تبلیغ کردم به جا تبلیغ. آره ضد تبلیغ بوده. این حرکت به نظرم خیلی اشتباهه و اصلا اسمش توصیه نیست. میخوام نظر شما رو بدونم. انگار که آدم ها فقط میخوان یه چیزی که مهر تأییدی میزنه روی باورشون رو بفرستن برای طرف مقابل و بعد پیگیرم میشن. تازه دیدی اینو، دیدی کلیپ رو، دیدی چی گفت، دیدی فلان، دیدی من اون روز صحبت میکردیم اینجوری گفتم.
این دیدی بدتر طرف مقابل رو سر لج میندازه. نمیاد بگه که بله باری کلا به تو که اینجوری گفتی. اونم میره یه محتوای کوتاه کوچیک پیدا میکنه که جواب تو رو بده، ضد اون باشه، که به جایی نمیرسه. اما اون توصیه من توی مسائل سیاسی اینجوری میبینمش که یه مقاله بلند، یه مستند، یه پکیج خیلی بزرگ، یه محتوای سالم، نه محتواهای کوتاه بلکه یه چیز اساسی تر، اینا خیلی میتونه کمک بکنه به نظر من. دوستان نظر شما رو راجع به این مدل محتوا کلا پروسه های دقیقاً تو پروسه های بررسی، مثلا حالا چون کلام سیاسی فرمایش کردیم، واقعا ما مثلا غیر، یعنی انگلیسی زبان، غیر فارسی زبان، غیر زبان خودمون رو با سرچ میتونیم فقط بریم آدمای ذهنی رو، نگرششون رو توی این حوزه ها یا نزدیک به این حوزه هایی که فکر خودمون هست رو سرچ کنیم و ببینیم که چطوریه. اونا میتونن جواب بدن، ولی خب سیاست حوزه قرائز عواطف احساسات خیلی توش پشتک میزنه و هم دارن با این حوزه با هم تعامل میکنن. تا وقتی هم این باشه هر کی زورش بیشتره، زور غریزش، منظور ما هر کی زور غریزش بیشتره داره صداشو بلندتر میکنه، هر کی بیشتر بتونه داد بزنه. دقیقاً ما اینجور موقع توصیه میکنیم که اگر که خیلی هرج و مرجه تماشا کنین، یعنی ورود نکنین به اون هرج و مرجه و ذهنی ها رو بررسی کنین. من همین الان هم تو شرایط الان خیلی راحت میشه وضعیت موجود رو با آدمایی که دارن ذهنی بررسیش میکنن و منافعشون دخیل نیست ببینی که اصل بررسی به چه نحوه. خیلی میخوام کلی گویی کنم، وارد جزئیات نشم که اینطوری صحبت میکنم. یعنی فقط تنها راهش همینه و بعدم نپری توش، یه خورده بذاری این گرد و غبار هرج و مرج بخوابه. بعد اگر میخوای راجع به مسائلی صحبت کنی. راجع به صحبت من دارم میگم، راجع به اینکه آدما اینجور موقع میخوان همو متقاعد کنن. نه، بررسیاتو میکنی وقتی که دارن آدما غریزی عاطفی با هم کلنجار میرن، خب لزومی نداره ما وارد اون میدون بشیم. ما فاصله میگیریم، بعد وقتی صحبت ذهنی شد شروع میکنیم ذهنی تعامل کردن، ادله گفتن، بررسی ها رو نشون دادن و حرف اونها رو بدون قرائز عواطف احساسات شنیدن. تا آدما برمیتابن که اگه نظری مخالفشون میشنون به هم میریزن و نوع دیگه ای تعامل میکنن، اونجا به نظرم جای صحبت نیست. آدم باید مکث کنه. حیفه، یعنی بالاخره چون حوزه قرائز عواطف احساسات شمارم آدمم قلاب میکنن، آدم بهتره یه خورده فاصله بگیره که مشغول این حوزه نشه، مشغول غریزی عاطفی احساسی رفتار کردن نشه و بعد وقتی حرف منطقی بود میتونه منطقی بررسیش کنه یا منطقی بیانش کنه. همیشه میگم مثل چیز میمونه، مثل سیاه چاله میمونه و آدمو میکشونه سمت خودش. دقیقاً. مثلا دو نفر خشمگینن دارن دعوا میکنن با هم دیگه میپرن، هر چقدر دورتر وایسی به نفع خودته، هر چقدر نزدیک بشی هی کشیده میشی بیشتر به سمتشون. کشیده شدنه انگار که شما رو هم خشمگین میکنه. حالا خشم یه نمونهش خشمگینم نکنی، دو تا از این میخوری دو تا از اون میخوری. آره، دو تا از این میخوری، از اون میخوری و اصلا جایی نیست که آدم دوست داشته باشه بره جلو، بره نزدیک شه به این موضوع، متاسفانه. و این خیلی هم دارن کار میکنن روی این مسئله که این سیاه چاله ها بزرگتر و بزرگتر و بزرگتر بشه و افراد بیشتری رو بکشونه به سمت خودش. حتی دورم میبینی اذیت میشی آقای جلیلی هم. بله، از دورم که داری میبینی میگه ای وای، مثلا ای وای اینو چجوری چنین کاری دارم میکنه، چجوری دارن چنین صحبتی میکنن. آدم اذیت میشه فقط برای اینکه تو سیاه چاله هی گم نشه با فاصله بررسی میکنه و بعد وقتش که شد صحبت میکنه.
اون موقع که هر جا مرج اون سیاه چاله است گم میشه، درست و غلط گم میشه. اصلا یکی هم که میتونه ذهنش باز بشه خرابکاری اتفاق میفته. صحبتم اینه یه خورده بعد از دور بررسی کرد مسائل غریزی عاطفی احساسی، یعنی بذاری اون هرج و مرج یه خورده آروم بگیره، بعد اون موقع تازه میشه آدما رو درستش رو بهشون گفت، میشه یادشون داد. اون موقع که جنگ غریزی عواطف احساساته، اون موقع که آدما دارن تخلیه انرژی انباشته میکنن، اون موقع اصلا جایی نداره بررسی ذهنی و هدایت کردن، هدایت از جایگاه ذهن دیگه، از جایگاه رشده، موقع جایگاهی نداره. یه موردی هست من فکر کنم مقدارش از قصده که حالا چه این وری چه اون وری فرق نمیکنه، انگار که میخوان احساسات آدم رو در سطح بالایی نگه دارن، مخصوصا خشم، مخصوصا غم، ناراحتی، هر چیزی رو اگر در سطح بالا بشه نگرش داشت آدم رو میشه کنترل کرد. آدم که احساساتش رو روش کنترل نداشته باشه رسما انگار داره کنترل خودش رو فیزیکی، روحی، جسمی، همه جوره میده دست نفر مقابل. حالا توی رابطه خیلی وقتا اینجوری پیش میاد، متاسفانه من خیلی زیاد دیدم خانم هایی که رو احساسات خودشون کنترل ندارن در اصل فرمون زندگیشون رو میدن دست اون مرده و اون مرد میتونه خیلی راحت رو استفاده بکنه. در سطح کلان اگر که جامعه رو احساسات خودش کنترل نداشته باشه، من سیاستمدار میتونم بهش خط بدم این ولی برید. شما که در گیر خشم هستید اصلا چشاتو باز نمی کنی، من بهت میگم چه ولی بری، کجا بری. دقیقاً. آره متاسفانه این خیلی خیلی به چشم میاد و نمیدونم چی کار براش کردم. یه قسمت در مورد خشم درست کردیم، عزیزان خواهش میکنم که حتما برن و اون قسمت قبلی رو ببینن، فکر میکنم تأثیر داشته باشه. حالا باز برگردیم به موضوع اصلی. گفتیم که چطوری این روابط رو حفظ کنیم. تا اینجا رسیدیم سراغ پذیرش، رواداری، ناجی بودن رو بذاریم کنار. دوست دارید الگو باشید، توصیه بکنید، نه دیگه چیز دیگه ای. و توصیه هم به این شکل نباشه که محتوای کوتاه بفرستین دیدی من راست گفتم پیگیری بکنید، نه، توصیه به این صورت باشه که یه مقاله، یه محتوای بلندی، یه چیزی که خیلی آرام باشه، خیلی طرف رو خشمگین و احساساتی دوباره نکنه، از یه ور دیگه ای بخواد لج بکنه با شما و واقعا بخواد اثر مثبتی بذاره. مورد دیگه ای به ذهنتون میرسه؟ همینا خودش یه دنیاست، یعنی احترام گذاشتن به این حق انتخاب آدما، به آنچه که میخوان بر اساسش تجربه برن، خودش یه دنیاست. و میگم، باز هم میگم، گفتنش راحته ها، تمرین میخواد. این که من فکر نکنم که من سرکوب میشم اگر به اون حق انتخاب بدم. آدما اینجوری هن دیگه، فکر میکنن از حق خودشون دارن میگذرن اگه حق انتخاب طرف رو لحاظ کنن. این تمرینا خیلی تمرینای خوبه. اینا اوناست که ذهن آدمو فعال میکنه، زور غریزی عاطفی احساسی رو میاره پایین تو تصمیم گیری ها و آدم فضای نفس کشیدن تو تعامل با ما پیدا میکنه. هر که هست، هر مثلا دختر خاله هست، پسر خاله هست، دوسته، فقط وقتایی که در کنار هم خوش میگذرونیم اون تایما را در کنار هم باشیم، بقیه‌شو نخوایم که با هم شیر کنیم، فضا یعنی بچسبیم به هم. این خیلی الگوی قشنگیه تو انواع روابط و آدما تو این پروسه ها یاد میگیرن یه فضایی برای خودشون داشته باشن، یه فضایی برای تعامل داشته باشن. اکثر آدمایی که با تمامیتشون میخوان تمامیت تایم خودشون رو با اون آدمی که خیلی حالا دوستش دارن، حالا هم دوستش دارن دیگه، بگذرونن، آدمایی هن که از خودشون هم فراری هن. یعنی ما خیلی آدما تحمل با خودمون بودن رو نداریم یا کم داریم دیگه، از بس از دست خودمون فرار میکنیم آویزون تعاملات بیرونی میشیم. اینجوری ما تمرین میکنیم، بله تمرین میکنیم که با خودمون هم وقت بگذرونیم، اون موقع شیرین و خوشمزه، تعاملاتمون شیرین و خوشمزه میشه. این
راجبش مثلا ساعت‌ها میشه صحبت کرد. ما تا حالمون با خودمون خوب نباشه اصلا نمیتونیم فضای تعاملات شیرینی داشته باشیم. برای اینم آدم‌ها یه مدت هستن بعد یهو نیستن تو حوزه تعاملمون. خیلی‌ها این تجربیاتو دارن. این صحبتی که من میگم برای خیلی‌ها آشناس غریبه نیست. آدم‌ها هی پارت تایم تو زندگیشون هستن، هی دفع میشن. این مال اون حس است که خودمون با خودمون نمیتونیم تجربه خوبی داشته باشیم، بعد همش میخوام یکی باشه که تمام تعاملات رو با اون غرغره کنیم. اونم بر اساس اینکه اومده خودش زندگی کنه خسته میشه، فاصله میگیره. این خیلی نگاه خوبیه. این خیلی معضل به نظر من بدیه، اینکه روابط خیلی موقت و کوتاه، هر نوع روابطی. حالا من فکر میکردم این داستان مهاجرت باشه و به اصطلاح خارج از کشور، ولی جدیدن فکر میکنم که همه جا داره این اتفاق میفته و فکر کنم موضوع جالبی اگر یه بار در موردش صحبت بکنیم. آره. بله این مال همه است، اصلا ربطی به مثلا کسی که مهاجرت کرده یا یک کشور دیگه اصلا نداره. ما این صحبتی که داریم میکنیم خیلی قشنگه، در عمل هم اگر یک کوچولو اجرا بشه بازم خیلی قشنگه. سعی میکنیم روابط رو با تمام اختلافات روابط رو حفظ بکنیم. اما متاسفانه من وقتی که اینجوری به واقعیت امر نگاه میکنم و روندی که داره پیش میره، این رو هم میبینم که یک شکافی داره ایجاد میشه و هر چقدر زمان میگذره یه جورایی من دارم مثل لشکرکشی میبینمش، انگار که دو تا جناح مختلف دارن لشکرکشی میکنن. حالا جنگم شده ولی اینا تازه ترقه بازی‌های اول جنگی به نظر من. این دو تا جناح دارن لشکرکشی میکنن و به زودی زود دیگه یک سپاه شرقی، یک سپاه غربی وجود داره، یک سپاه شمال، یک سپاه جنوب، هرچی، دو تا جبهه مختلفن و هر کدوم پرچم خودشون رو دارن و آدم‌ها میرن زیر این پرچم قرار میگیرن. اینجا تکلیف چیه؟ این حدش کجاست؟ من تا کجا باید روابطم رو نگه دارم و از کجا به بعده که دیگه میبینم طرف توی جبهه مقابل من قرار گرفته؟ تا کی من میتونم این وسط باشم و روابط رو حفظ بکنم ولی داره جنگ صورت میگیره و ممکنه که من از دو سمت ضربه بخورم، آسیب ببینم. اگر جایی پای ضربه میاد وسط و پای آسیب میاد وسط، از هر جنسی که میخواد باشه، حتما که باید مدیریت بکنه آدم. یعنی یا فاصله‌شو حفظ میکنه یا نمیدونم وقتی حمله میکنن دفاع میکنی دیگه. درسته؟ تو این دفاع هم ممکنه اون که حمله کرده هم آسیب ببینه، اصلا ممکنه اون آسیب ببینه چون تو که نمیخواستی حمله کنی. من فقط میخوام کلیگویی کنم که اینجوری صحبت میکنم. تا وقتی که منافعت متضرر نشده اوکی، در بستری از مشترکات تفاهم میکنی، یعنی نه تو متضرری نه اون متضرره. وقتی که از جنس تفاوت، از جنس جنگه، حتما که دیگه تعاملی نیست. یه تعیین فاصله ای میکنی که ضرر نکنی. اگر بخواد ضرر برسونه حتما که دفاع میکنی و تو دفاع آدم میتونه ضرر برسونه، ولی این ضرر رسوندن نیست، اسمش دفاع کردنه. از منافع داری دفاع میکنی، خب ممکنه آسیب ببینه وقتی شما داری از خودت دفاع میکنی. میخواست که باعث آسیب نشه که آسیب نبینه. این کلیگوییشه. یعنی خب تا یه جایی آدم اینو حفظ میکنه، از اونجا به بعد که دیگه اعلام جنگه، مکانیزم تعامل عوض میشه. یعنی من تو مشترکات، یعنی من کاری به جهتگیری تو ندارم، من تو بستری از مشترکات گفتم تعامل میکنم، مزاحمتی ندارم، شما هم مزاحمتی ایجاد نمیکنی. ولی اگه بخواد جنس تعامل عوض بشه حتما که دیگه اصلا تعاملی نیست. یعنی اگه بخواد آسیب برسونه یا از جنس جنگ باشه دیگه برو عقب وایسا، نزدیک نشو. حالا اینجوری میگیم دیگه، دفاع کردن یعنی برو عقب وایسا، برو خیلی نزدیک شدی داری آسیب میرسونی. اینجوری میشه گفتش. حالا اگه با جزئیات بخوایم بیانش کنین بفرمایین که با جزئیات بیانش کنین، ولی خب از یه جایی به بعد آدمه بر اساس
تفاوتی که داره ایجاد میکنه یا تفاوتی که داره دیگه نمیخواد تمرکز کنه رو تفاوتاش، مثل شخص طرف تعامل اون گیر میکنه به تفاوت‌ها و نمیتونه تعامل کنه. اوکیه، آدم‌ها حق انتخاب دارن که تعامل نکنن. ما حق انتخاب داریم اگه کسی باعث آسیب میشه دور نگهش داریم. درسته. این بعد قسمتش خیلی ببینیم مهمه. آره، بعد ببینیم دو نفر در کنار هم منتفعن یا دارن آسیب میرسونن به هم. وقتی آسیبه باید بری عقب وایسی یا بهش بگی برو عقب وایسا، خیلی نزدیک شدی. دفاع هم همینه دیگه، داره مثلا به اون کسی که تجاوز میکنه میگه برو عقب وایسا، زیادی اومدی نزدیک، برو دور وایسا. روی این قسمتش دست گذاشتم، حالا قسمت خیلی قشنگی هم نیست. شاید به اصطلاح همه دوست داشته باشن که بله روابط حفظ بکنن، صحبت‌های قشنگ بکنن و ولی مشخص کردن این حد خیلی مهمه. چه توی روابط به اصطلاح فردی ما می‌خوایم، منظور روابط خارج از داستان سیاست، هر چیزی می‌خوایم تو روابط رو بالاخره تفاوت‌هایی هست یا مشکلات و بحث‌هایی هست، اون حدش کجاست که تو یه نفر رو نگه می‌داری تو زندگی؟ تا کجا؟ از کجا به بعد میگی دیگه نه اصلا نمیخوام این آدم تو زندگی من باشه، دیگه نمیشه. اون حد رو فکر میکنم آدم ها باید برای خودشون پیدا بکنن. با این طرز تفکر، با این با همچین چیزی پس ذهن نرن جلو که میشه روابط نگه داشت. بله خانم پهلوانی گفته، نمیدونم آقای جلیلیان برگشتن تو جلسه گفتن میشه روابط رو نگه داشت، باید کار کرد روی این قسمت کوچیک تمرکز کرد، بقیه رو ول کن. فکر کنم انقدر قشنگ نیست همه چی و باید حد رو پیدا کرد. آدما نه، اونجا که مرزا دریده شده تو دو نفر آدم، یه رابطه عاطفی، وقتی از اول آدما مرزا رو لحاظ نمی‌کنن و تعامل میکنن و مرزدری میکنن برای هم، این مرزدری یه حدی داره. از اونجا به بعد دیگه آدمه نمیتونه این بستری از مشترکاتو که اول صحبتو گفتم لحاظ کنه. دیگه تموم شده رفته، همه چی قاراشمیش شده، مثل ماستا قیمه رو ریختی تو ماستا شده. واقعا ممکنه همون ما نمیگیم کات کردن تو درسای خودمون، میگیم تعیین فاصله. یعنی حالا این تعیین فاصله از اینجا تا قاره آمریکا میتونه باشه، از اینجا تا سر کوچه میتونه باشه، از این شهر به شهر متفاوت باشه، کشور به کشور متفاوت باشه. تعیین فاصله یعنی دور وایسادن، در معرض نبودن. کلمم منظورم اینه. وقتی مرزدری میکنی از یه جایی به بعد قاعدتاً باید دوباره فاصله ها رو تنظیم کنید. حالا ببینید چقدر خرابکاری شده این فاصله رو که میخواین دوباره تنظیمش کنین. خروجیش چیه؟ یا خروجیش تعامل صفر میشه، خروجیش تعامل محدود میشه، خروجیش اینه که دوباره میتونی رابطه رو بازآفرینی کنی با تعیین مرزهای جدید که احترام بذارید به مرزها و مرزدری نکنید. حالتها متفاوته. یه وقتا هم هست نمیشه دیگه، نمیشه، هر کاری میکنی نمیشه. یه اشتباهی توی لحاظ کردن مرزهای دو نفر قرار گرفته، یه خرابکاریایی شده، یه خورده باید دور وایسن از هم. شاید مثلا من حالا راجع به رابطه عاطفی صحبت نمی‌کنم، راجع به 2 تا دوست صحبت می‌کنم. 10 سال که دور وای میسن دوباره میتونن با مرزهای جدید با هم تعامل کنن. ولی قطعاً برای اینکه خودشونو بازآفرینی کنن یا ریکاوری کنن باید یه خورده از هم دور وایسن، چون خیلی مرزهای همو تیکه پاره کرد. طبیعیه. تاش آره دیگه، اگه بخوایم اینجوری خلاصش بکنیم، این که آدم بدونه درسته که میخواد رابطه رو نگه داره، تلاش بکنه برای حفظ رابطه خوبه، همه این مراحل پذیرش، رواداری و ناجی بودن رو بذاره کنار و به اصطلاح محتوای کوتاه برای هم دیگه نفرستن. ولی یه جایی هم به بعد این سفت نگه داشتن طرف مقابل به خود آدم شروع میکنه آسیب زدن. اونجا دیگه باید ول کرد، اونجا ولش کن، بذار بره، بذار به اصطلاح اون فاصله شکل بگیره. شاید قرار نیست تا ابد اون دو نفر با هم دیگه ارتباط داشته باشن. به قول شما بذار دیگه خود فاصلهش بیشتر بشه، شاید فاصله مناسب با اون دختر خاله ماهی بار یه تلفن باشه.
شاید یه سال هیچ رابطه ای نباشه، بعد یه سال یه تعادل جدیدی تو رابطهشون باشه، شاید دقیقاً. 6 ماه نباشه، شاید 3 ماه نباشه. گیر کردن به این که من چون با این آدم اینقدر خاطره دارم الان باید دوباره مثل قبل با هم توی مثلا هفته یه بار هر روز و می روز در میون ماه یه بار تعامل داشته باشم، باطل. آدما هر لحظه فارغ از جنسیت یه حالن، چون ما هر لحظه داریم پروسه میریم، رشد میکنیم، حتما که رشد میکنیم حتی اگر که تو کلاسای رشد و توسعه شرکت نکنیم، یعنی ما بر اساس تجربیات رشد میکنیم دیگه. هی نگرشمون تغییر پیدا میکنه، تصمیماتمون عوض میشه، اولویت بندیامون عوض میشه. ما نمیتونیم با اولویت بندی 18 سالگیمون الان زندگی کنیم. شاید همون دختر خاله الان به خاطر تغییر شرایط که قطعا رو ذهنش تاثیر میذاره، رو اولویت بندیاش تاثیر میذاره، الان انتخابش گونه دیگری زیستن باشه که توش تعامل با دختر خاله خیلی سهم کمی داره. اینم جزء رواداریه ها. احترام میذاریم به حق انتخاب اون آدم. ما گیر میکنیم به این که الان چرا همه چی مثل قبل نیست، حتما یه ایرادی هست. نه، رواداری یعنی همین تعادل الان و هر چی که هست با همون راضی باشیم، حالمون خوب باشه. الان پذیرش داشته باشی نسبت به اون فرد مقابل. این دو تا چیزی میخوام به هم دیگه وصل کنم تو صحبتامون. این که ما انتظار داریم دختر خاله در 30 و خوردگی سالگی مثل همون دوران نوجوانی باشه، انگار که من هنوز رو اتوپایلتم، هنوز نمیتونم بر اساس الان تصمیم بگیرم، بر اساس چیزی که بوده و پیش اومده میگم خب باید همین شکلی بمونه، تغییر نکنه. دقیقاً. در حالی که شاید لازمه تغییر بکنه دیگه. الان این دختر خاله 20 سال پیش نیست. چیکارش می‌خوای بکنی؟ تغییر کرده، شما تغییر کرد. گاهی آدم خودش تغییر میکنه، اون تغییر نکرده، شما تغییر کردی. دقیقاً. داستان به قول معروف پارتنری هم همین. ممکنه خیلی وقتا آدما با هم دیگه خوب باشن، 10 سال هم با هم دیگه خوب باشن، بعد یه جایی میبینی یا تو تغییر کردی اون نکرده، یا اون تغییر کرده تو نکردی، یا اصلا هر دو تغییر کردین ولی دور شدین از هم دیگه. خب صبح بلند میشین میگی نه دیگه ظاهرا امروز انتخابم نیست. 6 ماه رابطه یه عمری داره دیگه آقای جلیلیان. ببینید 2 تا زن و شوهری هم که از 18 سالگی و 20 سالگی با هم ازدواج میکنن، مرد 90 سالگی میمیره، خانم 80 سالگی میمیره، عمر رابطهشون وقتی میمیره یکیشون میمیره تموم میشه دیگه. این همینجور بخوایم منطقی به این نگاه کنیم. حالا مثلا ما با دوستای دبیرستانمون رابطمون یه عمری داشته، بعد میریم دانشگاه دوستای جدید پیدا میکنیم دیگه، رابطمون با اونا کمرنگ‌تر میشه، بعد آدم میره سر کار، ازدواج میکنه، بچه دار میشه، قطعا حوزه تعاملش متفاوت میشه. اون رابطه عمرش مثلا 10 سال بوده بچهای دبیرستان تا آخر لیسانس مثلا. اما بچهای لیسانس ممکنه مثلا 20 سال، بچهای فوق لیسانس اندازه فقط فوق لیسانس معمولا عمر دارن. همینجوری داریم مثال میزنیم. هر رابطه یه عمری داره. هیچ رابطه ای نیست که عمرش بی نهایت باشه دیگه. از بیس تا آخر عمرم با هم باشن، بالاخره یکیشون اول میمیره یکیشون دوم، اون عمر رابطه تموم شده. این جمله رو اگر در خودمون درونی کنیم، اوکی این رابطه یه عمری داشته، عمرش هم تموم شده، حالش هم بردیم، رشد کردیم، درس یاد گرفتیم، خب از اینجا به بعد مسیرامون از هم متفاوته ولی با هم دشمن نیستیم. شما از اون مسیر میری، من از این مسیر میرم، بررسیامونو کردیم دیدیم مسیرامون متفاوته، اشکالی نداره. اینم خودش یه برده. یعنی همین که رابطه تموم شه ولی دشمنی به وجود نیاد به نظر من این خودش یه برده. دقیقاً. چون ما فکر میکنیم اگه از با کسی تعیین فاصله داریم یعنی حتما باید با هم خوب نباشیم. نه، میتونیم 2 تا انسان سالم و دوست باشیم. یعنی وقتی هم حالا یه تو خیابونی به هم میرسیم یا اصلا یه کاری داریم میدونیم فلانی میتونه انجام بده، این یه انسان با هم تعامل میکنیم، کار انجام میشه، دان میشه و بعدم باز مسیر زندگیم. امیدوارم که خیلی راهگشاست. قطعاً دنیای خیلی قشنگتر و آرومتری میشه. امیدوارم که هر کسی این صحبت‌های ما رو شنیده، این صحبت شما رو مخصوصاً یادش بمونه و بتونه یه تعادلی پیدا بکنه توی روابطش و به اصطلاح
با هم دیگه بحث بکنن، آدم‌ها تو این شرایط امروز کمتر به جون هم دیگه بیفتن، کمتر برای هم دیگه پست‌های اینستاگرام بفرستن، دایرکت هم دیگه رو خفه نکنن، بمبارون کنن، یا به خاطر نگرش های همون ریموو میکنن. این تو نگرش دینه، من ریمووت میکنم. چرا؟ نگرششونه، اون نگرششونه، تو هم نگرش دینه، هیچکی با هم جنگ نداره. یکی از عجیب ترین اتفاقاتی که توی این داستان ها برای من افتاد این بود که دوستانی که با هم دیگه کوه میرفتیم، با هم دیگه نون و نمکی خورده بودیم، مدتی هم دیگه رو میشناختیم، اینا نکردن که رابطه رو بگن خب خداحافظ ما ظاهرا با هم دیگه نمیخونیم، یا حالا از اون قشنگتر بگن آقا ما فقط با هم دیگه کوه بریم، هر جای دیگه من با تو صحبتی ندارم، ظاهرا اصلا آبمون توی جوب نمیره. نه، نکردنم که با ریموو بکنن و بذارن برن، نه حتی نکردن که ریموو کنن، بلاک کنن، بذارن برن. خدا، طرف منو ریموو کرده، بلاک کرده و ریپورت کرده که هیچی، آخر سر اومده که مثلا استوری گذاشته، فوش و بد و بیراه هم به من گفته، یعنی دیگه تمام پل‌های پشت سرش رو مثلا خراب کرد که دیگه آخه ما اینجا موقع هیچ راه برگشتی برای خوش حالی. آره نه، ما اینجا موقع میگه آخه چه حالی با خودش داره که رو به بیرون اینجوری بیرون میریزه. دقیقاً این با خودش چه میکنه که با بقیه داره اینطوری میکنه. ببینید ما تو خودمون کوره یا آتیش نباشه که گدازه‌ای رو به بیرون نمیتونیم پرتاب کنیم که، یعنی تو خودمون قوقاست، بیرون یکی یه تیکه آتیشه میگیره به بدن یکی، به لباس یکی. این بنده خدا چه حاله که این خروجیشه. خب چرا من مثلا خندم میگیره، منم این تجربه رو داشتم شبیه شما، خندیدم قشقش، گفتم خب تو نگرشت اون بود، من نگرشم این بود، من که نخواستم نگرشم به شما غالب کنم، تو چرا ناراحت شدی از این که من مسیر خودم رو دارم میرم؟ من که مسیر خودم رو جلو راه شما، زندگی شما پن نکرده بودم، چرا اینقدر خشم داشتی که من مسیرم اینه؟ من قشقش خندیدم، یعنی اینقدر خندم گرفت از این عکس‌العملی بودن 2-3 نفر، برام خیلی عجیب غریب بود. آدم میبینه بعد میگه من مطمئنم باشم نگرش کسی اشتباهه، میبینم میگم آخه وای نکنه مثلا کار دست خودش بده، واقعا اینجوری هم تو ذهنم رد میشه آخه نکنه کار دست خودش بده، مثلا اینطوری داره فکر میکنه یا نگرششو زندگیشو بر پای این نگرش داره میبره جلو. تهش اینو میگم، تازه نمیگم به خود طرفم، به من چه مربوطه که بخوام مخاطب حوزه قرارزوات و احساسات اون آدم قرار بگیرم، یعنی یه چیزی بگم که اون از روی یه حالی بخواد به من یه حرفی بزنه بر اساس احترام به خودمون. ولی این که بعد عکس العمل نشون میدن، من خودم در مورد خودم که یه 2-3 نفری اتفاق افتادن، واقعا آقای جلیلیان قش یعنی خنده مردم، چون اصلا آدمایی نبودن، خیلی خندیدم واقعا، اینجوری بودن آخه چه حالی هستی تو با خودت، چت بود حالا کسی کاری به تو نداشت، کسی کاری به کسی نداشت، هر کی داشت خودش زندگی میکرد. حالا ما همین دوستمون که داشتم تعریف میکردم شنبه بود که به صدا سری آخری که جنگ و داستان ها شروع شد و یک شنبهش ما برنامه کوه داشتیم، من گفتم من ساندویچ میارم با هم دیگه بزنیم، بعد که اینجوری با فوش و بعد بیرا مثلا منو استوری کرد و گفت برید اکانت فلانی رو بلاک بکنید و بیسار بکنید بهمان بکنید، من در جوابش با خنده گفتم ساندویچ فردا میخوای یا نمیخوای؟ آخه واقعا همینه، اصلا ریشه واقعیت تراپی این رفتار اینه که حقیقتا ریشه اون عکس العمل نگرش شما نیست، انرژی انباشته ناشی از هر چی شما، من کلمه‌شو حسادت و رقابت میذارم چون تو زنا خیلی جاری و ساریه، تو آقایون هم هستا، اینجوری نیست، جنسیتی نیست واقعا این احساساتا، چون این انباشته اونجوری داشته بهانه خوبی پیدا میکنه برای برون ریزی، وگرنه چطور ممکنه که چون شما بستنی دوست داری من از بستنی دوست داشتن شما خشمگین بشم؟
تهش میگم اینقدر قند خوب نیست، ولی بخور نوش جونت، لابد بدن تو میتونه هضم کنه، بدن من نمیتونه. برای من زیاده، شاید برای شما زیاد. مثلا شاید تو هفته 7 روز ورزش میکنی، بعضی روزا هم 2 تا ورزش میکنی، بدنت میسوزونه. من نمیتونم مثلا بسوزونم. ولی چطور ممکنه که شما کسی خودش کرفس دوست داشته باشه ازش عصبانی میشی؟ حالا مسائل سیاسی خود بزرگتر اصلا همین اگر این مثالا رو نه تا نبریمش تو این مثالا آره. نمیتونیم درک کنیم آدم چقدر غریزیه. مسائل سیاسی همینقدر غریزیه که غذا خوردن غریزیه، که دستشویی رفتن غریزیه، چون داری با غریزات و احساساتت رفتار میکنی. اگر سیاست و داری ذهنی رفتار میکنی که عین مثلا من مثال بزنم، عین مثلا دموکراتای کنگره رفتار میکنی، میارن صحبتم میکنن، بیرونم همو زیر نمیگیرن و ریپورت نمیکنن، کاری با هم ندارن، یه خورده 2-4 تا سوال میپرسن و بعدم هر کی میره سر زندگیش. و چه مشترک این چیزایی که گفتین، انگار من دارم اینطوری میبینمش، حالا سر مثلا بستنی خورش کرفسه یا مسائل سیاسی، مادامی که باور تویی که مقابل من هستی، مادامی که باورت آسیبی به من نمیزنه، خب داشته باش، برو دنبالش. حالا اگه میخوای به زور بستنی بکنی تو حلق من، دعوامون میشه. اگر میخوای به زور خورش کرفسم من بدم نمیاد، حالا مثلا یه چیز دیگه ای نه چون خورش کرفس خیلی تو اینستا راجع به شوخی میکنن، من خورش کرفس رو گفتم چون من که خیلی دوست دارم، ولی خیلی راجع به خورش کرفس شوخی میکنن. آره متوجهم. اون تو باور سیاسی هم آره، تو باور خودتو داشته باش، جوری که دوست داری برو رأی بده، جوری که دوست داری برو فعالیت کن، کنش سیاسی داشته باش. مادامی که نخوای به من چیزی رو تحمیل کنی، من باید مشکل ندارم. اگر میخوای تحمیل کنی، خب ساندویچ فردا گیرت نمیاد. مثلا تهش هم تو سیاست اگر کسی رفتار اشتباهی از جایگاه اجرا انجام میده، یه مرجعی هست که اون شخص رو صدا میکنه، صحبت میکنه، استیضاح میکنه، براش مجازات ذهنی طراحی میکنه مطابق با قوانین مقرر. یارو رو نمیگیرن خف کنن، توهین کنن، بلاک کنن، ریپورت کنن، فوش بدن، پروتکل داره. دقیقاً. این خیلی خیلی جالبه. الان باز دارم یه ارتباطی میدم بهش، حالا نمیخوام برنامه طولانی بشه، ولی این داستان اتوپایلوته با این مسائل سیاسی، من اینطوری میبینمش که مادامی که افراد دارن اون تصمیمات سیاسی رو میگیرن، اون حرکت‌های سیاسی رو میکنن، اونجوری دارن کنش میکنن بر اساس چیزی که تعلیم دیدن، از بچگی تو سرشون رفته، از گذشته یه چیزی هست داره بهشون خط میده، انگار که تصمیمشون نیست، هر رو اتوپایلوتن. اما زمانی که با این 5 تا اروری که میاد بالا رو اوکی بدن، به اصطلاح دکمه اتوپایلوت رو خاموش بکنن و خودشون فکر کنن، تصمیم بگیرن، هر مسیری دوست دارن برن. به نظر من همه آزادن مسیری که دوست دارن برن. یک، واقعا مطمئن بشن که رو اتوپایلوت نیستن، خودشون دارن تصمیم میگیرن. اگر خودت داری تصمیم میگیری، برو این مسیر رو برو. 2، مسئولیتش هم باید قبول بکنی. این از اولیش مهمتره. مسئولیت اون تصمیمی که داری میگیری رو هم قبول بکنی. خوب شد نوش جونت، بد شد پای خودته. و وقتی حق انتخاب داری که مسیر خودتو انتخاب کنی، باید برای بقیه هم این حق انتخاب رو قائل باشی. دقیقاً. من این حق انتخاب رو به همه میدم، از بقیه هم انتظار دارم این حق انتخاب رو به من بدن، به شما بدن یا به ما بدن. دقیقاً به هر کی، به من بدن. من حق انتخاب دارم هر مسیری که میخوام رو انتخاب کنم، بدون اینکه اون مسیر من تداخلی با مسیر تو داشته باشه. یعنی نیام بگم که حالا من دارم این مسیر رو میرم، تو همون مسیر رو نرو که مسیر من مثلا پربارتر بشه، پر جمعیت تر بشه، پر طرفدارتر بشه. تو مسیر خودتو برو، منم مسیر خودم. ممنونم. فکر میکنم اینجا جای قشنگیه برای تموم کردن این قسمت. امیدوارم که مفید باشه برای خیلی ها. ممنونم از شما که وقت میذارید. تو این شرایط صحبت‌های شما اصلا چی میگن، الماسیه
توی انبار گندم. سلامت مثال من خودم که کلی کیف میکنم حقیقتا از بیانش، برای خودم هم حتما که رشد داره، مطمئنم. بازگویی اینا خیلی هر دفعه بیان کردنش هم تو جهان هستی اثر داره، هم رو خودمون اثر داره. خیلی ممنون از شما که این تریبون رو در اختیار ما میذارین، که از تریبون خودتون که انشالله که بچه هم بشنون و استفاده کنن. زنده باشین. تریبون آزاده. اسمش آزاد نیست ولی واقعا آزاده. دمتون گرم. قلق گیری انجام شد. من عذر میخوام. اصلا سوتی بدی دادم. دوباره میگیم بهترش. من عذر میخوام. صداتون این هم امروز صدا کار کردیم. من اصلا یه خورده برگردیم از اول. از اول شروع میکنیم. این داستان تولید محتوا هیچ وقت رو روال پیش نمیره. یعنی 100 دفعه هم ضبط میکنی یا میگی آخ قلقش دستم اومد، ولی بازم میبینی که توش سوتی در بیاد. دقیقاً. برای همین شما پشت صحنه‌های بامزه همیشه دارین دیگه رو ویدیوهاتون. بالاخره چون چالش‌ها رو شما رفتین، اولا یه سریش استوری کرده بودین، واقعا من خندم میگرفت از عکس العملی که نشون میدادن. واقعا میخندم. من خودمم خارج از چالش‌های این ریپورت و بلاک و اینجور چیزا، نه اصلا بی احترامیایی که میکردن برام عجیب بود. داشتم فکر می‌کردم خود چرا باید یا مثلا 2-3 نفر از پیج پرایوت خودم، نه این پیج مثلا که بازه، پیج پابلیک هم نه، ریموو کرده بودم. بعد دوست قدیمی یه چیزی میگم یه چیزی میشنوه. من اینقدر خندیدم از این عکس العمل، یعنی اینجوری بودم که چرا چون میکنی اصلا چته. یا اون بی احترامیایی که شما استوری میکردین من میدیدم اینجوری بودم بابا چتونه، چرا حالتون اینطوریه با خودتون که رو به بیرون اینقدر پرخاش داری. انشالله که رشد داشته باشه همه این چیزا. بچه‌ها اگه بشین فکر کنم این قسمت حال خودشون، چون برای مثال همین دوستی که مثال زدم همیشه فکر میکردم که یه جای کارش میلنگه. این دختر خانومی هم بودن و چون میگفتم این شاخک‌های من یه چیزی رو احساس میکنه که نرمال نیست، بعد این بود که برای رابطه اصلا در نظر نمی گرفتم این آدم. نه مال اون شما اصلا انده حسادت و اینا بوده، یعنی یه چیزی بوده عجیب غریب، انرژی گنده، یه انرژی بزرگ خشمی در وجودش بود که بعدش تازه من متوجه شدم که آها این تمام این اتفاقاتی که در گذشته افتاد و تمام این مدل رفتاریش همه الان به اصطلاح میک سنس میکنه. دقیقاً. همش خشم داره. خیلی سوتی بدی ده. من اینجور موقع میگم ای سوتی بدی دادی، کاش اینجا سوتی نمیدادی که معلوم بشه حالت چقدر بده، یه جا دیگه سوتی میدادی. واقعا این که مال شما خیلی تا گفتین فهمیدم که حال حال حسودی و اینا بوده. نه شما که قشنگ شما سری میگیرید اینو، اینجور کیس ها رو دقیقاً میدونید داستانش چیه. والا من خودم باید یه چند تا کی پیش بیاد تازه این نقطه ها رو کنار هم بذارم، مثلا تشخیص بدم که بله یه همچین چیزی. آخه باورش نمیشه آدم به قول شما نون و نمک رو بخوره. آدم اینقدر خود به خاطر اونه باورش نمیشه. نون و نمکی آدم رو قلاب میکنه. دقیقاً این باورش خیلی سخته، ولی خب واقعیت امره، ازش نمیشه فرار کرد. نه اینم جزء زندگیه. دمتون گرم، خیلی ممنونم ازتون.